سلام به همگی. جلسه قبل 7 پیکر رو تا اینجا خوندیم که بعد از مرد یزدگرد پدر بهرام، ایرانی‌ها یه پیرمردی به اسم خسرو رو شاه کردن و بهرام که خبر رو شنید با کمک نعمان و منذر یه لشکری بسیج کرد و به سوی ایران روانه شد. خسرو یه نامه خیلی سنجیده و پرنکته‌ای به بهرام نوشت و سعی کرد با پند و اندرز و تشویق و تهدید اونو از لشکرکشی منصرف کنه. این جلسه واکنش بهرام رو میخونیم و پیشنهادش به موبدایی که از طرف خسرو اومده بودن. یادآوری کنم جلسه‌های ما اینترنتی 3 شب در هفته ساعت 10:30 شب به وقت ایران برگزار میشه. اگه دوست دارید شرکت کنید به من ایمیل بزنید که دعوتتون کنم. نظری یا نکته‌ای اگه دارید حتما کامنت بذارید. لایک و سابسکرایب و معرفی به دوستانم یادتون نره. این جوش آتش برآمدن رو که در بیت اول گفته شبیه شد توی اون شعر مشهور عطار داریم دیگه. دوش کان شمع نیکوان برخاست، ناله از پیر و از جوان برخاست، گل سرخ رخش چو عکس انداخت، جوش آتش ز ارغوان برخاست. حالا میرسیم به پاسخ دادن بهرام ایرانیان را. چون که خواننده خواند نام تمام، جوش آتش برآمد از بهرام. باز خود را به 100 توانایی، داد چون زیرکان شکیبایی. کلمه درست نکرده، خیلی جالبه. خب یه بچه جوونیه، 22 سالشه، میگه آقای بهرام واقعا به زحمت این کارو میکنه. باز خود را به 100 توانایی، داد چون زیرکان شکیبایی. با چنان گرمی نکرد در نام کاتبان راندند، گوش کردم چون نامه برخواندند. گرچه کاتب نبوده چابک دست، پند گوینده را عیاری هست. آقای دستگردیان حمیدیان میگن که اگرچه ماهر نبوده کاتب، ولی یه مایه‌ای داشته پند گوینده. تصور میکنم که تصحیح‌های دیگه‌ای که هست که میگه گرچه کاتب نمود چابک دست درست‌تر باشه، چون عملاً چابک دستی کاتب رو دیدیم به وضوح در متن قبلی. گرچه کاتب نمود چابک دست، پند گوینده را عیاری هست. آنچه برگفته شد ز رای بلند، میپسندم که هست جای پسند. بفرمایید. اینجا پندگوینده منظورش اون چیز دیگه، پادشاه خسرو. خواهد بگه که حرف کلی خسرو رو به حال ارزش شنیدن داره، یه عیاری داره، ولی خیلی نامش رو نپسندیده بودم. یعنی جورایی داره عصبانیت خودش رو بله، اون نامه نشون میده. آره، در ادامه این عصبانیت خیلی خوبم نشون میده. آنچه برگفته شد ز رای بلند. بفرمایید. ببخشید، اون میپسندم که هست جای پسنده. بله، میپسندم که هست جای پسند. آنچه برگفته شد ز رای بلند، میپسندم که هست جای پسند. من که در پیش من چه خاک و چه سیم، سر فرو ناورم به 7 اقلیم. لیک ملکی که ماندم از پدران، عیب باشد که هست با دگران. گر پدر دعوی خدایی کرد، من خدا دوستم خرد پرور. هست بسیار فرق در رگ و پوست، از خدا دوست تا خدایی دوست. از خدا دوست تا کسی که دوست داره خدایی کنه. من به جرم نکرده معذورم، که از بزهکاری پدر دورم. پدرم دیگر است و من دگر، هم که آن اگر سنگ بود، هم کان اگر سنگ بود، که اشاره به زادن گوهر از سنگه. پدرم دیگر است و من دگرم، کان اگر سنگ بود. سوان 3 بار تا صدا قطع شده. سنگ میزاید. نتوان بر پدر گوایی داد، که خدا تان از او رهایی داد. گر بدی کرد چون به نیکی خفت، از پس مرده بد نباید گفت. تصورم بر اینه که بیت قبلی نتوان بر پدر گواهی داد که خدا تان از او رهایی داد، مصرع دوم جمله معترضه‌ای بر پدر، نمیشه ازش بر اون پدری که خدا تان از او رهایی داد برش گواهی داد، ولی میشه هم اینجوری خوند که نتوان بر پدر گواهی داد، زیرا که خدا تان از او رهایی داد.
توی بیت بعدی یه قصه مشهوری در واقع به نظر میاد که در اون دوران بوده، این قصه در بین افواه که اسبی میزنه به سینه یزدگرد اول و با این لگدی که میزنه میکشتش و مردم بینشون میفته که این فرشته ای از جانب خدا بوده که در قامت اسب اینو کشته. اگر فرض کنیم حالا تعریفی که کردن که این به نیکی خفت یعنی خوب مرد، به نظر میاد این افسانه رو نادیده گرفته نظامی، ولی میشه هم اینجوری فرض کرد که چون به نیکی خفت به معنی اینه که چون به سلامتی مرد. جانم همین میخواستم بگم که این آیه دستگیردی تو حاشیه نوشته که چون به نکویی مرد و به سبب پیش آمد و گزند بد در نگذشت، از پس وی نباید دادگویی کرد که به نکویی نمرد، همونجوری که خودت میگی با لگد اسب مرد و به سبب پیش آمد و گزند بد در گذشت. و بازم یه خورده مشکوک یادداشت آقای دست. شاید این باشه که چون به سلامتی، حالا که دیگه به سلامتی مرده، از پس مرده بد نباید گفت. جانم حمید جان. حمید ببخشید، نتوان بر پدر گواهی داد به چه معنیه؟ بالا اینجوری که دو سه تا از اینا همه بر اینن که گواهی دادن یعنی بد گفتن، یعنی به بد گواهی دادن. ولی پیشنهادی اگه دارید من با جان و دل میشنوم. نه این درست‌تره. من فکر کردم که منظورش اینه که منو به چوب پدر نباید برای، ولی این درست‌تره. آره دیگه، این بیت بعدیش هم که سر صفحه است در همون راستایی که سامان گفت. دیگه حالا هر کاری کرده مرده دیگه، پشت سر مرده. گر بدی کرد چون به نیکی خفت، از پس مرده بد نباید گفت. هر کجا عقل پیش رو باشد، بد بدگو ز بد شنو باشد. کلمه خوشگل. هر که او در سرشت بدگوهر است، گفتنش بد شنیدنش بتر است. بگذرید از جنایت پدرم، حالا یا بگذرید یا ببخشید. بگذرید از جنایت پدرم، بگذارید از آنچه بی خبرم. من اگر چشم بد نگیرد راه، عذر خواهم از آنچ رفت گناه. این راه گرفتن و فردوسی میگفت توی اون چیز میگه بیاید دهد آگهی از سپاه، نباید که گیرد بداندیش راه. نحو جمله همونه دیگه. و اگر فرض کنیم که چشم صدای سامان رفت. آره صدای سامان. چشم بتره که چشم شور شاه بشم، از اون گناهانی که رفته عذر خواهم، یعنی جبرانش میکنم. بفرمایید. امیر حسین، حالا اون کلمه، اون بیتی که مثال زدی، این واژه اون زمان بهش میگفتن تیز و تیزی. آره داشتم فکر می‌کردم لغت اصلا وجود داشته، نه خودم داشتم فکر می‌کردم تو گفتم دیگه حالا ادامه ندیم، خیلی شاید بحثه. احتمال میدم اصلا وجود نداشته. همین. آقا یه چیزی سامان جان، صدا تا 4-5 بار قطع شده، حالا اگه یکی دو بار دیگه چیز شد من بریم. آره لطف میکنید. مرسی. ادامه بده فعلا. چشم. بگذرید از جنایت پدرم، بگذارید از آنچه بی خبرم. من اگر چشم بد نگیرد راه، عذر خواهم از آنچ رفت گناه. پیش از این گر چو غافلان خفتم، اینک اینک به ترک آن گفتم. ما این میگه که برای تأکید این اینک اینک، خود تفسیر جلوتر میگه گر کشی جانم از تو نیست دریغ، اینک اینک سر آنک آنک تیغ. پیش از این گر چو غافلان خفتم، اینک اینک به ترک آن گفتم. مقبلی را که بخت یار بود، خفتنش تا به وقت کار بود. به که با خواب دیده نستیزد، یا شاید به که با خواب دیده نستیزد. خسبد اما به وقت برخیزد. خواب من گرچه بود خوابی سخت، از سرم هم نبود خالی بخت. کرد بیدار بختیم یاری، دادم از خواب سخت بیداری. بعد از این روی در بهی دارم، دل ز هر غفلتی تهی دارم. نکنم بی خودی و خودکامی، چون شدم پخته کی کنم خامی. مصلحان را نظر نواز شوم، مصلحت را به پیش باز شوم. شاید مصرع دوم در واقع در
رابطه علی با مصرع اول. مصلحان را نظر نواز شوم و از این راه مصلحت را به پیش باز شوم. در خطای کسی نظر نکنم، طمع مال و قصد سر نکنم. از گناه گذشته نارم یاد، با نمودار وقت باشم شاد. میشه اینجوری خوند از گناه گذشته نارم یاد، تکرار نکنم گناهان گذشته رو، و میشه اینطور خوند که گناه شما رو که از پادشاهی من رو فراموش کردید و به خسرو سپردید، این رو به یادتون نمیارم، به روتون نمیارم. و نمودار وقت هم که حالا البته میتونه معنی الگو و سرمشق به زمانه بده، ولی یادمون باشه توی اون مصرع در نمودار زیج و استرلاب، نمودار وقت میتونه نشون دهنده در واقع 2 تا چارتای ستارگان و انجام باشه برای اینکه چی خوبه چی بده. بفرمایید جان. همون اصلا فکر کنم علی این کلمه نمودار خیلی برام جالب بود. و همین ما مثلا به عنوان گراف الان به کار میبریم، ولی اینجا معنیش جالب‌تر. ببین توی مثلا حالا مثال هایی که دیدم در ده خدا در معنی الگو و سرمشق و اینا هم اومده، ولی اینجا با توجه به چینش جمله فکر میکنم بیشتر اشاره به همون نمودار زیج زمان، وقت، امروزه داشته باشه. از گناه گذشته نارم یاد، با نمودار وقت باشم شاد. با شما آن کنم که باید کرد، و از شما آن خورم که شاید خورد. ناورم رخنه در خزینه کس، دل دشمن کنم هزینه و بس. شاید یه معنای نهفته توی مصرع دوم این باشه که دل دشمن رو خرج میکنم و متعاقبا دل دوست. فهمیدم دیروز این بود که این خب سامان جان تغییر یافته کلمه خزینه. چه کلمه ای؟ خزینه همون خزینه است، همون خزانه و خزینه است که شده هزینه. چه جالب. آقا میگم اگه اشکال نداره مرساد بخونه. محبت میکنی؟ آره حتما. من به جای دل دشمن مال دشمن دارم. مال دشمن کنم هزینه و بس. مال دشمن کنم هزینه. 3 تا نسخه‌ای که من میبینم هر 3 تاش این کدوم غریبه مال تاره؟ نه فکر من ثروتیانه. ناورم رخنه در خزینه کس، دل دشمن کنم هزینه و بس. نیک رای از درم نباشد دور، بد و بدرای را کنم محجور. در واقع داره مانیفست پادشاهیش رو اعلام میکنه. جز به نیکان نظر نیفروزم، از بدآموز بد نیاموزم. دور دارم ز داوری آزرم. داوری معنی قضاوت کردن اینجا احتمالاً دیگه، چون معنی دشمنی هم داره در متون کلاسیک. آزرم هم به معنی مهر و محبت نوشت اینجا، یعنی هنگام داوری کردن و قضاوت کردن ولی احساساتی نمیشم، عاقلانه قضاوت میکنم. دور دارم ز داوری آزرم، آن کنم که از خدای دارم شرم. زن و فرزند و ملک و مال همه، یا ملک و مال همه، بر من ایمن‌تر از شبان و رمه. معلومه که وقتی میگه همه منظورش فقط مردان. نان کس را به زور نگشایم، بلکه نانش به نان برافزایم. نبرد دیو آرزوم از راه، آرزو را گرو کنم به گناه. مثلا نطقای انتخاباتی میمونه. آره همش داره قول میده. سامان بگو. این گرو کردن خب حالا معنی گرو کردن میده به هر صورت، ولی این ترکیب چیزی به چیزی گرو کردن، خیلی پی گرفتم و پیدا کردم کاملا پیوست کردن دو چیز به همه دیگه، یعنی کردن یکی به اون یکی. این همیشه با اون همراه خواهد بود. مثلا تو همین اسکندرنامه نظامی میگه گرو کن به عمر ابد جام را، یا اون شعر معروف مولوی که این مکن خود را خسی، رهبان مشو زانک عفت هست شهوت را گرو. یعنی عفت تهدید شهوت اساسا اگر نه، یعنی اگه شهوت نباشه که عفت معنایی نداره. همیشه اینا به هم پیوستن. این در گروه اون آرزو برای من همواره با گناه به هم پیوسته است.
هنوز هم این معنا از بین نرفته دیگه. مثلا چیزی در گروه، چیزی در رهن چیزی میگن در زنده گروه باد. شد. آخه آرزو رو الان میگه آرزو رو گرو کنم به گناه، یعنی داره در واقع قول انتخاباتی میده. نه نمیگه آرزو از ضعفاش که صحبت نمیکنه که. ما یه معنای آرزو قبلتر داشتیم امیر حسین که آرزو اون چیزیه که شخصیه. بالاتر خسرو داشت ادعا میکرد که تو اگه شاه بشی ببین من بدبختم، من آرزوی شخصی نمیتونم داشته باشم. این آرزو منظور اونه، هر چیزی که واسه خودم بخوام. من چیزی واسه خودم نخواهم خواست، برای خود خواست. من آرزو رو برای خودم نوعی گناه تلقی میکنم. بله. آها خب فهمیدم. ریحانه جان شما هم بگو. ببخشید من فقط می‌خواستم ببینم چرا اون کنمه گنمه. من فکر کنم اشتباه تایپیه. من اینجوری فکر کردم چون آره نه دیدم مرسی درست همون کنمه. آره جای دیگه کنمه، گروگان نیست. آره مثلا من فکر کردم شبیه یه کلمه گروگان یعنی همون. آره من فکر کردم که ربط گروگان داره. آره گروگان آخه مثال خودش تو زیرنویس هم گرو کردنه. آها آره اشتباه تایپی. خب ننمایم به چشم بیننده آنچه نپسندد آفریننده. چون شه این گفت و رایها شد راست، پیرتر موبد از میان برخاست گفت ما را تو از خداوندی هم خرد بخش و هم خردمند. هرچه گفتی ز رای خوب سرشت، خردش بر نگین دل بنوشت. سر تو زیبی که سروری همه را، سرشبان هم تو شاهین رمه را. شبان هم که یادمونه دیگه قدیما گله ها انقدر زیاد بودن که چند تا شبان زیر نظر یه سرشبان کار میکردن. توی شاهنامه هم داشتیم دیگه اینو. تو داستان اردوان ساسان سرشبان بود. سر تو زیبی هم که یعنی همونجوری که خودش احتمالاً گفته یعنی برتر از همه، بالاتر از همه بودن در خور تو. تاجداری سزای گوهر توست، تاج با ماست لیک بر سر توست. زنده گشتاست بی به جز تو که خواند. زنده گشتاست به جز تو که خواند. زنده گشتاست بی به جز تو که خواند. زنده دار کیان به جز تو که ماند. بگو سامان. من یه سوالی که برام مطرح بود، 4 تا بیت بالاتر هرچه گفتی ز رای خوب سرشت، خردش بر نگین دل بنوشت. این شین خردش به کی برمیگرده؟ به چی برمیگرده؟ گفت ما را تو یعنی خرد، هر چیزی که تو گفتی خرد آن را بر نگین دل بنوشت. خرد به معنی عام دیگه، عقل، خرد. به نام خداوند جان و آها شاید هم شین فاعلیه. ها آره دیگه نه خرید بر نگین دلش بنوشت. دلش هرچه تو گفتی بر دل تو نوشته. آخه نه من فکر میکنم میگه که انقدر حرفت با عقل جوره که خرد حرف تو رو بر نگین دل می نویسه. بر نگین دل می نویسه. آره بر نگین دل مطمئنم که این چیه برمیگرده اون هرچی گفتی. آره من جور دیگه ای نمیتونم فکر کنمش. آفرین. آره درست میگی، شما درست میگی. دلش رو که اصلا من آره خرد آن رو بر نگین دل. جفت خرد جفتشون عامه. آره درست. تخمه بهمنی و دارایی، از تو می پاید آشکارا. از تو می باید آشکارا. ایوه نو توی سیامک را، یادگار اردشیر بابک را. تا کیومرث از سریر و کلاه، می رود نسبت تو شاه به شاه. ملک با تو به اختیاری نیست، کسی تو رو انتخاب نکرده، اختیار نیست. در جهان جز تو تاجداری نیست. موبدان گر نوند و گر کهنند، همه از یک زبان در این سخنند. بر این سخنند لیک ما بندگان در این بندیم، که گرفتار عهد و سوگندیم. چه مقدمه قشنگی آورد و چقدر خوب دارن با هم دیگه حرف میزنن، چقدر
دیپلماتیک با هم حرف میزنن. تخاطب این هم میکنن. این هم مقدمه اینجوری آورد که مثلا چیز گفت که اینجوریه، تو اینجوری هست، اینجوری هستی، ولی اما ببین ما آره. ولی ما گرفتار عهد و سوگند با نشیننده ای که دارد تخت، دست عهدی شده است ما را سخت. عهد محکمی به اون بست که نخواهیم تاج بی سر او، همچین عهدی بستیم. خیلی هم میگم دیپلماسی قویه. اگر الان بهرام بخواد بگه که مثلا عهدو بشکنین، نمیشه دیگه. به هر حال این اگر اینها عهد شکن باشن بعداً عهدو با خود بهرام هم میشکنن. مثلا ببخشید اون دست، اون بیت قبلی شاید به صورت چیزم بخونید، دست عهد شده است ما را سخت. من تنجوری نخوندم. نه من احساس کنم که گفتی دست عهدی شده. حالا اونم دست عهدی. آره این دست عهدی افتاد، یه بیعت دستی دادیم با هم دیگه. آره. به نشانه عهد و پیمان با هم دیگه دست میدادن. آره. یه دست سختی دادیم با هم دیگه که نخواهیم تاج بی سر او. حرفی داره؟ نه بفهم. میگم مثل ترامپ که محکم دست چیزا رو فشار میداد، یه دست آره. که نخواهیم تاج بی سر او، بر نتابیم چهره از در او. جتی باید استوار کنون، کاردان عهد راز عهده برون. تا در آیین خود خجل نشویم، نشکند عهد و تنگ دل نشویم. اینجا یه پرانتز باز کنم، من برای شکستن عهد یه آیین ها و چیزا وجود داره ها. یعنی که برای مثلا سمت ما میگن اگه توی عهدی رو شکستی باز حتما یه خروسی رو قربانی کنی به نشانی که توی عهدی رو شکستی. یعنی که میگه حجتی باید استوار کنون، کاردان عهد راز عهده برون. یه راه کوچیکی بازه. با درسته که یه عهد محکمی هست، ولی باید یه حجتی از اون محکم اگر باشه که بتونیم از اون عهده بیرون بیاد. تا در آیین خود خجل نشویم، نشکند عهد و تنگ دل نشویم. شاه بهرام که این جواب شنید، پاسخی دادشان چنان که سزید. گفت عذر از شما روا نبود، عاقلان به که بی وفا نبود. این مخالف که تخت گیر شما، طفل من شد اگرچه پیر شما. یعنی اگه واسه اونا گندلاته، واسه ما شکلات. تاجش از سر چنان به زیر آرم، که یکی موی از او نیازارم. گرچه موقوف نیست شاهی من، بر مدارا و عذر خواهی من. شاهم و شاهزاده تا جمشید، ملک میراث من سیاه و سپید. تاج و تخت آلت است شاهی نه، آلتی خواه باش و خواهی نه. هر که شد تاجدار و تخت نشین، تاج او آسمان و تخت زمین. تخت جمشید و تاج آفریدون، هر دو دائم نماند تا اکنون. ببخشید معذرت میخوام، اینو احتمالاً بخونید تاج افریدون. اوکی. جمشید و تاج افریدون، هر دو دائم نماند تا اکنون. هر که را مایه بود سر بفراخت از پی خویش، تاج و تختی ساخت. من که بر تاج و تخت ره دانم، تیغ دارم تیغ بستانم. جای من گر گرفت غداری، عنکبوتی تنید بر قاری. چرا به داستان چیز داره قاعدتاً دیگه، پیغمبر قار و پیغمبر اینا، که یه جور مثلا حکمتی توش بود. دقیقاً برعکس موقف معانیه. یعنی عنکبوت تنید بر قاری، اژدها اینجوری. اژدهای اوکی. من ببخشیدتون آماده نکرده بودم، دارم فی البداهه میخونم. من معذرت میخوام، ببخشید. نه دیگه، شما آماده کردین و کارتون خیلی دقیق و درسته. جای من گر گرفت غداری، عنکبوتی تنید بر قاری. اژدهایی رسید بر در قار، وانگه از عنکبوت خواهد باد. مور کی جنس جبرئیل بود، پشه کی مرد پای پیل بود. گور چندان زند ترانه دلیر، که ننالد سپید مهره شیر. میشم بخونیم
گور آنقدر دعوی دلیلی دارد که شیر جنگ در جام نینداخته باش. شو توضیحش از خود بیت سخت‌تر. نه اون چندان یعنی تا وقتی که خیلی چرت گفته اون زیر، ببخشید دیگه سامان شاکی شد. خیلی چرند گفته. اون چندان یعنی تا وقتی که، درسته؟ گور تا وقتی دل میکنه تو دشت و آواز میخونه که شیر نعره نکشیده باشه. این نعره شیر رو چه از لحاظ ظاهر اون دهان دریده، چه از لحاظ صدایی که میده به اون ساز سپید مهره تشبیه کرده که سمت کرمان اینا هنوز دارن. یک صدف، یعنی جنوب سیرجان و اینا هست، یه صدف بزرگی رو تصور کنید، سفید و سرخ، سفید و مثلا صورتی، که این هم دندانهای شیره هم کامشه و تو عزاداریان میزنن میگن توش میدمی یا حسین میگه. منتها خب احتمالاً بیشتر صدای نعره شیره تا یا حسین. این هم از لحاظ ظاهری شبیه دهن شیره، هم این که خب صدای نعره شیر میده. یادم نره پای پیل هم، شاید پای پیل هم اشاره‌ای داشته دیگه که اون گرز پای پیل یا پیل پای. اوه اون چیه گرز پیل پای چیه؟ فکر کنم در چیز، حالا یا گرشاسنامه اسدیه یا تو شاهنامه، گرزیه که به شکل پای پیله و ظاهراً آفریقایی یا زنگی ها استفاده میکردن از این. معنی ثانویه‌اش هم اون جامیه که باز از پای پیل میساختن، ولی اینجا به نظر میاد حواسش به اون گرزه بوده. استکان پافیلی هنوز هم داریم ولی که نه سپید مهره هنوز هم وجود داره به عنوان آلت چی؟ آره جستجو کنید میبینید عکسشو، قشنگه. چقدر جالب و چقدر وحید دستگردی هیچ هم به کار نداده. چی داشته اون مثلا یه بار دیگه بخون، خیلی مستقل. جمله خودش مستقلاً معنا نداره. مستقلاً چه بره؟ گفته گور آنقدر دعوی دلیلی دارد که شیر سپید مهره جنگ در جام نینداخته باشه. و میگفت تا آنجا دعوی دلیلی دارد که مثلا حالا مهره در جام انداختن هم داریم، ولی نه اینجوری سپید مهره که قضیهش فهمید. مرسی از شما، دست در نکنه. نزد خورشید خاصه برج حمل، این چنین صد چراغ را چه محل؟ خر که با بالغان زبون گردد، چون به طفلان رسد حرون گردد. ببخشید صد چراغ یعنی چی؟ یعنی مثلا دریده مثلا؟ نه صرفا در زمان مثلا چیز دیگه، فروردین دیگه، خوب میدمه خورشید، 100 تا چراغ هم واسش مثل چراغ مثلا 100 چراغ جای مال خورشید عدد. امیر اون کتریک دوباره برگشت توتشو باشه صاحب. آره منم خواستم بگم کتری اومد. اون حرون هم به معنی اسب سرکشه. خر که با بالغان زبون گردد، چون به طفلان رسد حرون گردد. همه بیتا یه معنی دارن دیگه پشت سر هم. خواهد بگه که من نیومدم نیستم، چون من نبودم این آقای خسرو اینقدر داشت میشه، من که بیام قضیه فرم بازی برمیگرد. من به سختی به خانه دگران، خانه من به دست خانه بران. عجب اوضاعیه. خورش خصم شهد یا شکر است. یه سوالی که از خیلی وقت پیش ذهن منو درگیر کرده اینه که ما میدونیم که کلمه خورش درسته دیگه، مثل بالش، ولی در گذر زمان شده خورشت و بالش تی اضافه شده. اگر برعکس بود منطقی بود دیگه، چون معمولا کلمات به شکل‌های ساده‌تر در میان، نه به شکل‌های سخت‌تر. این تی از کجا اومده که این کلمه رو انقدر سخت کرده؟ یه چیزی هم ببخشید حالا بی ربطه، ولی این بدبخت نعمان رفت کاخ واسش ساخت، خوارنق براش ساخت، این داره شکایت میکنه که من به سختی به خانه دیگران، سخت بهش نمیگذره که. حالا در ادامه عذرخواهی اونا رو میکنه، صبر کنی. نه ولی آدم خونه خودش نباشه خونه دیگران باشه.
کاخ نه باشه. مثلا فکر کن منظر و اینا اونجا نشستن، منظرینا اونجا نشستن دیگه. داره آماده سازی میکنه که بگه به هر حال هرچی که هست، حتی اگه کاخ خیلی خوبه من تاجر رو میخوام. هیچی خونه خود آدم نمیشه. تیغ و دشنه به از جگر خوردن، دشنه بر ناف و تیغ بر گردن. یعنی چی؟ گفته که تیغ و دشنه در حالتی که تیغ بر گردن و دشنه بر ناف فرو رفته باشد بهتر از صبر و جگرخواری است. درست میگه سامان؟ آره این درست. در واقع اون توضیح مصرع دوم لف و نشر اولیه دیگه. تیغ و دشنه در شرایط دشنه بر ناف و تیغ برگردن بهتر از قصه خوردنه. ها، این اشاره به اون شعر آجی هم داره، ترانه‌ای که آقای یساری میخونه، میگه که شهد و شکر در قربت بنوشیم، چی؟ ادامه چی بود؟ به مانند گدایی وطن نیست. ترجیح میدم که در وطن. در حال یادی کنید این همه از مولوی و عطار و صنایع اسم میارین، از آقای جواد یساری هم یه چیزی بکنید، ذکر خیری بکنید. همه ملک عجم خزانه من، در عرب مانده خیل خانه من. گاه منذر فرستدم خانی، گاه نعمان فدا کند جان. ناندهانم بدین کلهداری، نانخورانم بدان گنهکاری. باحال حرف میزنه. من چو شیر جوان ولایت گیر، جای من کی رسد به روبه پیر. کی منم، چه باحال. اون کی قبلی بلا فاصله با کی بعدی. مولوی اینجوری خیلی زیاد داره که مثلا یک کلمه میگه بعد اون کلمه یادش میندازه که از این کلمه دیگه استفاده بکنه. اینجا انگار مولوی بوده، گفته جای من کی رسد به روبه پیر، با کلمه کی بلا فاصله بازی کرده. کی منم به معنی شاه. کی برد مخالف تاج، جز به کیزاده کی دهند خراج. هست جای کیان سزای کیان، جز کیان را مباد جای کیان. شاه ماییم و دیگران رهیند، ما پریم آن دگر کسان تهیند یا تهیند. شاه باید که لشکر انگیزد، از سواری چه گرد برخیزد. می که پیر مغان ز دست نهاد، جز به پور مغان نشاید داد. نیک دانید کانچه میگویم، راستکاری و راستی جویم. لیک از راه نیک پیمانی، نه سر سرکشی و سلطانی. آن کنم من که وفق رای شماست، رای من جستن رضای شماست. آن که گفتید حجتی باید که بدو عهد بسته بگشاید. حجت آن است که از میان دو شیر، بهره آن را بود که هست دلیر. بامدادان دو شیر قرنده، خورشی در شکم نیاگنده. وحشی تیز چنگ خشمالود، کز دم آتشین برآرد دود. شیردار آورد به میدانگاه، شیردار هم مثل بازدار میمونه دیگه، همونجوری که شغل بازدار داشتیم که مسئول بازها بوده، شیردار هم مسئول شیرها بود. شیردار آورد به میدانگاه، گرد بر گرد صف کشند سپاه. تاج شاهان ز سر به زیر نهند، در میان دو شرز شیر نهند. هر که تاج از دو شیر بستاند، خلقش آن روز تاجور داند. این توضیح آقای دستگردی هم اون پایین چیزای عجیبی هست. حالا چون سخن گفته شد به رفق و به راز، سخن دلفریب طبع نواز. نامه را مهر خود نهاد برو، شرح و بسطی تمام داد برو. به پرستندگان خویش سپرد، تا برندش چنان که باید برد. بچه صدای من میاد؟ الان بله. صدای کتری هم میاد؟ من نمیشنوم. خب سامان بگو. یادم نیست که کدوم یکی از این متخصصین ساسانیان، احتمال میدم که تورج دریایی، میگه که این که در واقع با بهرام با کمک سپاه اعراب، با سپاه منذر بن نعمان اومد و تاج رو گرفت، خیلی برخورد به
رگ غیرت ایرانیان و ظاهرا این قصه تاج در بین دو شیر نهادن از همون روزها افتاد در بین مردم که اینجوری تاج رو به دست آورد، با زور قدرت عرب نبود که این خجالت از سر مردم بره دیگه. یه بیت هم بالاتر نمیخواستم نگهش دارم مرزادو، همون جوری باید بخونیم دیگه. هست جای کیان سزای کیان، جز کیان را مباد جای کیان. چون شبیه اینو توی لیلی و مجنون هم میگه این قوم کیانان کیانند، بر جای کیان نگر کیانند. و میدونیم که دل خوشی از لیلی و مجنون نداشته و اون کارهای خوشگلی که اونجا کرده رو اینجا تکرار کرده. مرسی. شهپرستان که مهر شه دیدند، وان سخنهای نغز بشنیدند. شهپرست کلمه قشنگتری یا سلطنت طلب، بگیم شهپرست قشنگتره. شهپرستان که مهر شه دیدند، وان سخنهای نغز بشنیدند. بازگشتند سوی خانه خیش، صورت شاه نو نهاده به پیش. پس نقاشیش هم کشیدن احتمالاً داشتن با خود. گشته هر یک ز مهربانی او، عاشق فر خسروانی او. همه گفتند شاه بهرام است، که ملک گوهر و ملک نام است. نتوان برخلاف او بودن، آفتابی به گل براندودن. اشاره بون داشت آفتاب انداخت. آره. نتوان برخلاف او بودن، آفتابی به گل براندودن. تند شیریست آن نبرد سوار، که اژدها را کند به تیر شکار. چون شود تند شیر پنجه گشای، هیچ کس پیش او ندارد پای. شادم چون شود تند شیر پنجه گشای. آره. چون شود تند شیر پنجه گشای، هیچ کس پیش او ندارد پای. بستاند سریر و تاج به زور، سروران را برد به پای ستور. به که گرمی در او نیاموزیم. نیامیزیم نباید باشه. به که گرمی در او نیاموزیم، آتش کشته بر نیفروزیم. گرمی آموختن یعنی چی سامان؟ داره میگه که با این در واقع اون حالا که خودش نمیخواد به سمت جنگ بیاد، ما آتیشیش نکنیم، یادش ندیم که این الان خاموشه، این آتیشو دوباره روشن نکنیم. درو چی؟ درو این ترکیبه رو داریم دیگه، چیزی رو در کسی آموختن. واقعا در کسی یعنی چی؟ در آموختن یعنی چی؟ من نشتم تو حالا. فرصت بدید بخون، من باز بقیه تصحیح ها رو هم نگاه کنم ببینم چیا داریم. میگم اگه اینجوری میبود به که گرمی در او نیامیزیم، آتش کشته بر نیفروزیم. آتیشو اگه مثلا آتشی که خاموشه یه خورده فوزش میکنی، یه مثلا انگشتی زغالی چیزی اضافه میکنی دوباره. خب هم قافیه نیست آخه، نیامیزیم و نیفروزیم هم قافیه نیست. نیاموزیم و هم قافیه. درست میگی. قصه شیر و برگرفتن تاج، به چنین شرط نیست او محتاج. لیکن این شیر حجتی است بزرگ، کاگهی ماندهد ز روبه و گرگ. سوی درگه شدند جمله ز راه، باز گفتند شرط شاه به شاه. نامه خواندند و حال بنمودند، یک سخن بر شنوده نفزودند. پیر تخت آزمای تاج پرست، تاج بنهاد و زیر تخت نشست. گفت از آن تاج و تخت بیزارم، که از او جان به شیر بسپارم. به که زنده شوم ز تخت به زیر، تا شوم کشته در میان. مرد زیرک کجا دلیر خورد، مرد زیرک کجا دلیر خورد. طعمه ای که از دهان شیر. اینجا دلیر قید باید باشه دیگه، درسته؟ یعنی بله آره دلیرانه. مرد زیرک کجا دلیر خورد، طعمه ای که از دهان شیر خورد. وارث مملکت به تیغ و به جام، هیچ کس نیست جز ملک بهرام. وارث ملک را دهید سریر، صاحب افسر جوان به هست که پیر. من از این شغل در کشیدم دست، نیستم شاه لیک شاه پرست. پاسخ آراستند ناموران،
کیسر خسروان و تاج سران، شرط ما با تو در خداوندی، نیست الا بدین خردمندی. چون به فرمان ما شد بر تخت، هم به فرمان ما رها کن رخت. نیست بازی ز شیر برد تا چه شب بازی آورد شب داج. شب بازی اشاره به اون بازی داره که در شب انجام میشد، بازی خیال و فانوس خیال و خیال بازی و اینا، سایه بازی و اینا. احتمالاً داج تاریک تاریک. شب تاریک، شب داج، شب دیجور. شب دیجور داشته. شب بازی یه چیز شبیه سایه بازیه، مجازن هم در معنای نیرنگ و اینا به کار رفته، مجازن به معنای نمایش به کار رفته. تو خسرو و شیرین هم این ترکیبو داره خود نظامی. من دیدم این ترکیب شب بازی می خاطر گفت. آقا یه سوالی قبل از اینکه ریحانه بگه، چقدر دیگه از این بخش مونده؟ 6 بیت. خب. ریحانه جان بگو. این داج فارسیه، لغت فارسیه؟ نمیدونم، که نگاه کنم تو جلده خدا مینویسه جلوش کلمه فارسی یا عربی یا ترکی. من الان خودم نگاه کنم. شرط او را به جای خویش آریم، شیر بندیم و تاج پیش آریم. گر بترسد سریر عاج تو راست، ور شود کشته نیز تاج تو راست. یه راه خوب بهشون میدن. گر شود شیر و تاج بردارد، و از ولایت خراج بردارد. در خور تخت و آفرین باشد، لیک هیهات اگر چنین باشد. بهش مشورت دیدم، میگم آقا بذار این کارو بکنیم، اون شروع کنه، یا شیره میخوردش خب تو پادشاه میمونی، یا برمیداره از توی شیرا تاجو که دیگه بذار بشه دیگه، اون حقش. این پدر سوختگی بزرگان دربار ساسانی رو خیلی خوب نشون داده. آفرین. آره. ختم قصه بر این شد آخر کار، کانچه شرط است نگذرد ز قرار. روز فردا چو در شمار آید، در شمار آید شاه با شیر در شکار آید. خیلی متشکرم، دست درد نکنه مرسی جان. بسیار ببخشید من آمادگی هم نداشتم، خیلی خوب نخوندم. خیلی هم خوب خوندی. دست درد نکنه عالی.